کشاکش زندگی، تلاطم‌های زندگی. مرد در کشاکش زندگی مردانه خود احتیاج داره به یک لحظه آرامش تا بتوانه راه را ادامه بده. اون لحظه آرامش کیه؟ اون همون وقتی است که او در محیط سرشار از محبت و عواطف خانوادگی خودش قرار می‌گیره. با همسر خودش که به او عشق می‌ورزه، با اوست، در کنار اوست، با او احساس یگانگی میکنه، وقتی با همسر خود مواجه میشه، روبرو میشه، این همون لحظه آسایش و آرامش. زن هم در کشاکش زندگی زنانه خود، او هم با بحران‌هایی، با تلاطم‌هایی مواجه میشه. زن در این کشاکش به تلاطم‌هایی برخورد میکنه. اتفاقا روح او چون ظریف‌تر هست، بیشتر احتیاج داره به آرامش، آسایش، تکیه کردن به یک جایی مطمئن. او کجاست؟ او شوهر. از تلاطم‌های زندگی یک فرصت، یک ساحل نجات پیدا میکنه. زن و شوهری که درست در کنار هم قرار بگیرن، در این تلاطم‌ها به یکدیگر پناه میبرن. زن به شوهرش پناه میبره، شوهر هم به زنش پناه میبره.